آقا میفرمایند 10 چیز رو دقت بکنید. پس توصیه‌های 10گانه مقام معظم رهبری به بسیجیان. اولین توصیه آقا این هست: بصیرت افزایی بکنید در خودتون و در دیگران. اگر بصیرت نباشه، یک نماز شبخونی که دائم در حال روزه هست، کسی که پیاده حج انجام میده، کسی که تمام واجبات رو انجام میده و محرمات رو ترک میکنه، وقتی بصیرت نباشه این شخص رو به خوارج تبدیل میکنه. خوارج خب اینها اهل انجام واجبات و ترک محرمات بودند. حتی فراتر از این، اونها دنبال این بودند که مستحبات رو حتما انجام بدند، محرمات که هیچ، مکروه هم انجام نمیدادند. اما اینها وقتی بصیرت نباشه به بزرگترین جنایات عالم دست میزنند. اصلا یکی از دلایلی که گفتن ابن ملجم شب 19 ماه مبارک رمضان آمد توی مسجد که امیرالمؤمنین رو به شهادت برسونه، این بود که قائل بر این بودند که لیلة القدر خیر من 1000 شهر، شب قدر بهتر از 1000 ماهه. گفتن خب این عمل مهم و بزرگ و عبادت عظیم که کشتن علی هست، بذاریم شب قدر انجامش بدیم. شما نگاه کنید وقتی بصیرت نباشه چی میشه؟